هذا النور شفاء صدور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. میوگی ها چگونه پیدا می شوند؟ سلام عزیزان دل. اکنون پس از شنیدن این موضوع بیاندیشید که اصل پیدایش میوگی ها از کجاست. در اول سخن برایتان دلیل های قرآن را پیشکش می کنم و بعدا برایتان به طور پوره شرح می دهم. خداوند در قرآن در سوره نحل زنبور از آیت 10 تا 16 چنین می‌فرماید: پروردگاری که از آسمان فرود آورد برای شما آب را که از آن می نوشید و از این آب سبزه می روید که در آن حیوانها را می چرانید. باز از این باران زراعتها درخت زیتون، درخت خرما، نهال انگور و از هر نوع میوگی ها می روید. این یک قدرت خداست برای آن کسانی که فکر می کنند. و در اختیار شما قرار داد شب و روز را، خورشید ماه را و ستارگان را که این همه اینها با فرمان الهی دور میزنند. و آنچه گسترده شده است در زمین با رنگ‌های گوناگون. البته در این رنگارنگی میوه‌ها قدرت خداست برای کسانی که پند میگیرند و اوست پروردگاری که برای شما بهره‌ها را قرار داد تا که شما از آن بهره‌ها گوشت تازه بخورید و برآرید از داخل این بهره‌ها زهر و زیوری که میپوشید. دوستان عزیز، سبب اساسی پیدایش میوگی‌ها و درختان این باران است. زیرا با سبب باریدن باران درختان میوه میگیرند و زمین سبزه میروید. همچنین با سبب آب باران پروردگار میوگی ها را به مثل خرما، انگور، زیتون پیدا میکند که هر کدام از این میوگی ها طعم و شیرینی‌شان دیگرگون است. حتی خداوند با قدرت خود در شهر مکه دو درخت را آفریده است که نام یکیش میریخ و نام دیگرش افار است که اگر ما از این درختان نوده بگیریم و با هم بزنیم پس در حال آتش پیدا می شود. این هم یکی از قدرت های الهی است. برای معلومات پورا به آخر سوره یاسین نظر کنید. آیا میدانید که میوگی ها چگونه لذت پیدا می کنند؟ میوگی ها از آب باران می رویند ولی لذت پیدا نمی کنند. لذت میوگی ها از نور آفتاب و از ویتامین های خاک زمین و از باد میوه‌زیدگی می باشد. خداوند در دولت هندوستان درخت آفریده است که در زیر سایه برگ های آن مردم استراحت می کنند. زیرا برگهایش به نهایت کلانند. حتی برگی که از درخت به زمین می افتد با خواست پروردگار می افتد. زیرا خداوند در قرآن می فرماید که هر درختی که به زمین می افتد فقط با اجازت ما می افتد. پس معلوم می شود که تمام کارهای دنیا و زندگی انسانیت و زندگی عالم نباتات و عالم حیوانات تنها با فرمان و به نظرت الهی است. حتی رنگ های میوگی ها این یک قدرت خداست. خداوند در آیت بالا بیان ساخته است که ما برای شما بحرها را آفریدیم تا اینکه شما از داخل این دریاها گوشت تازه یعنی ماهی ها را گیرید و استفاده برید. دیگر فایده بحر این است که در زیر بحرها زر و زیور موجود است که ما آنها را میگیریم و در روزگار خود استفاده میبریم. این یک معلومات عمومی درباره آب و میوگی ها بود. اکنون میرویم سر موضوع بالا یعنی پیدایش میوگی ها. خود بیاندیشید که در تمام میوگی ها یک قانونی هست که این قانون با یکدیگر راست می آید. یعنی اگر ما یک نوده درخت نوک را گیریم و در درخت سیب پیوند کنیم پس البته از درخت سیب میوه نوک به دست می آید. این حادثه را پیوند کنی میگویند عجب یک فلسفه و قدرت بزرگ موجود بوده است. یا اینکه در ترکیب میوه سیب آهن وجود دارد که آن را با چشم دیده نمی شود ولی در لابراتوار شیمیایی دیده می شود. عزیزان من، مقصد اساسی ما این است که هم کم معلومات گیرید و هم به قدرت الهی شناس شوید. چرا اکثریت درختان خزان می شوند و برگهایشان می ریزد ولی درخت ارچه همیشه سبز است. درخت ارچه برای آن همیشه سبز است که این درخت در بین دیگر درختان نمونه است و فرق کننده است. همچنین نشانه از قدرت خداوند است. یعنی آن چیزی که خداوند خواهد پس همان می شود. پس معلوم می شود که این درخت ارچه با خواست الهی همیشه سبز است. باقی سربلند و خانه آباد باشه. باقی خداحافظ.